گلهای تازه، برنامه شماره 1، جدایی. دل من همی داد گفتی گوایی، که باشد مرا روزی از تو جدایی. ولی هرچه خواهد رسیدن به مردم، بران دل دهد هر زمانی گوایی. من این روز را داشتم چشم و زین غم، نبوده است با روز من روشنایی. جدایی گمان برده بودم ولیکن، جدایی گمان برده بودم ولیکن، نه چندان که یک سو نهی آشنایی.
مرا چه وقت خزان و چه روزگار بهار، چو دور باید بودن همی ز روی نگار. بهار من رخ او بود و دور ماندم از او، برابر آید بر من کنون خزان و بهار. اگر خزان نه رسول فراق بود چرا، هزار عاشق چون من جدا فکند از یار. به برگ سبز چنان شادمانه بود درخت، که من به روی نگارین آن بت فرخار. خزان در آمد و آن برگها بکند و بریخت، درخت از این غم چون من نژند گشت و نزار. خدای داند کاندر درخت ها نگرم، ز درد خون خورم و چون زنان بگریم زار. کسی که او غم هجران کشیده نیست چو من، ز بهر برگ درختان چرا خورد تیمار. مرا رفیقی امروز گفت خانه بساز، که باغ تیره شد و زرد روی و بیدیدار. جواب دادم و گفتم درخت همچون من است، مرا ز همچون منی ای رفیق باز مدار. من و درخت کنون هر دوان به یک صفتی، من و درخت کنون هر دوان به یک صفتی. منم ز یار جدا مانده و درخت از بار. دوستانش باد و یاران، که ما را دور کرد از دوستداران.
چو بلبلم هوسی ناله های زایم میان انجمن از لعل او چو یاد آرم میان انجمن از لعل او چو یاد آرم مرا سرشک چو یاقوت در کنار آید یا جانم مرا سرشک چو یاقوت در کنار آید. گلی به دست من آید که روی او هیهات گلی به دست من آید که روی او هیهات هزار سال دیگر گر چنین بهار آید یا مرا زمان زیاد به منزلی انداخت مرا زمان زیاد به منزلی انداخت که راضیم کزان بیارایم یا
کزون دیار دلم در بند تنهایی بفرسود چو بلبل در قفس روز چو بلبل در قفس روز بهار امان یا ندانستم که در پایان صحبت چنین باشد وفای
ندانستم که در پایان صحبت چنین باشد وفای حق گزاران. که ما را دور کرد از دوستان، که ما را دور کرد از دوستان. فراق دوستانش باد و یاران، که ما را دور کرد از دوستداران. دلم در بند تنهایی بفرسود، دلم در بند تنهایی بفرسود، چو بلبل در قفس روز بهاران. ندانستم که در پایان صحبت چنین باشد وفای حق گزاران.
برنامه‌ای که شنیدید گلهای تازه شماره 1 بود.